دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چنل کاظم ولاگز شما را خوش آمدید میگم. اول خو یک مسئله ای بود که ما موقع به چیزا در علمدار رود پیشی پارکی چیزا جور شده بود، علی زهیر کیسه دیگه ما خبر نبودم چونکه دادن هر کس کیسه پارکی سید رضا لیکسته موگن هر کس کیسه سید رضا پارکی آقا رضا کیسه نه دیگه. یک گزارش منم کامنتا کلو آمد که من گفته آقا جان اون کیسه پارکی علی زهیر است دیگه. ما خبر نبودم. شما اگر قص خبر هستین دوستا امور یک مهربانی کردیم که یک بورد تیار کن از نامی علی زهیر پارک کیسه نه تاکه نامی آقا رضا از دانی مردم بپره. دویم دیگه ای که امروز سید رضا آقا کیسه مهمان از مسته ما ریم کربلا برای زیارت ها کیسه که در وین کیسه دیگه. آقا صاحب گفتن که بایی ما مایم پیشتو برای خدافیزی کیسه. بس من گفتم آقا صاحب یک لقمه نان تر خشک غریبی هر چی است و حاضر است باین شما. ما خوش مشون پرهیز و بسیار گپ عزت افزایی است که آقا ما امدا خانه از ما دیگه. کم ذره موضوعی چیزا است حلقه 40 که است اینجی قادر نایل صاحب که است چیزا کده بود کیس کده بود بله اپیل کده بود خلاف ازی الیکشن که است که سمت گرگیش برده بود. بس درباره زور رای آغاز ما معلوم بودیم که آغاز صاحب چی موقع تجربه از نه چی موقع که این چیزی زی رزلت ازی چی مایا دیگه. آقا صاحب سلام علیکم بسیار خوش آمدین. خوش باشین آقا جان. آمدین پیش از ما قومایی به سلام میگید. جور باشین خوش باشین. آقا صاحب شما چی رنگ سیل منی در کدام نظر سیلیم که قادر نایل صاحب بسیار کارم کرد دی الخای کسته نه تفتایل کرد گلیارا پخته کرد رای قبرستان مفت نکرد عوام ورده دا کروڑ روپیه و بچت داره بالکل همه از یک روड تفتایلو تو شما دیدین که بایی برمای سرکاری جور کرد تاولی واسا نکرد جی صحیح ہے یعنی جی جی. لیکن چی است مو زلمدار روड مالی برای یه خانه قادر نایل بجلیش 20 گنچه لوڈ شیڈنگ است جی جی. دا بابا دزی گب نموگا خلاف چنکی مافیا گب نموگا چنکی مافیا خودونی کوزاد از گناست نه صحیح جی یہ خلاف گیس کمپنی گب نموگا خلاف گیس کمپنی کیس زده دا ایکول بلوچستان 4 فیصله دا گبر گوش نمارا گیس کمپنی والا جی جی. دیگالی نادرر که های کورٹ کیسا نادرر ریفر کرده که انگوشار کیسا نه چیز کنه وریفای کنه دیگه. شما چی میگین در او باره کیس کادم کی چی نالی خالد زده عمران زده مو زده بلی زرق نه کیس کیس بعدی مقصد چمیه تو باید دمنه کیس روشنی بندختی که تو چطور برده نه اینا شما میگن سابقا 2018 غریزه خلاف زیم که نایسی کارهای جعلی روی بری پرس کلب نشان داد که غریزه 2018 نه اونا 2024 صادر شد طاهر خان خدا بیامرز لیکن هیچ کار مشه دزی که است اچ دی پی والا نقصان من 4000 ووت نه دینج داره 3000 3000 خالد دلم دارور داره اگر وہ آدما کی بیرارا ازمو پدرا ازمو خوارا ازمو د استرالیا جرمنی فرانس لندن اونا رفتا 19 17 18 16 شکلا میچ مونه نه لنگیر او فینگر فیر رو سیگنچر بزن خو میچ نمونه دیگه بوم منیش 17 18 بس فرق منیش مای نه چه روز الیکشن شما که ووت میدار کس کیمرا لگیده دار جای نه بزور نادرک تصدیق کنم مگه یار فرض کو جای است تو مامیز ठीक है चेरे इसमें इसको 17 20 است نه لیکن چیکار میشه این فینگر فیر یه سیدیزای و کاجی ما آنی خوفت چیزا ما بس این چیکار میشه او خو سمت گیج گفتی چی گفت سمت گرگیش او پیپلز پارتی والا او تم نداره دینجی نداره یه زونی او سرکاری وقتی چه مورد نه لیکن اینا کی خوب بازی لگرش گذشته از 12 سال نه برای آینده اینا مطلب پیش سرکار پیش عوام همون مردم بلیزا نان کدت شناخت کارای کدت ولونا شناخت کارا بلاک مشا وزو چهره مشا پیش سرکاری وقت پیشی نادره پیشی الیکشن کمیشن دزی قوم نقصان مونه قادر نایل خود تو گفتی که تفتایل کده روڈ جور کده کمبر کده ڈسپنسری جور کده او کده ازو کده زیادتر پیسه گیری قادر نایل و خالق مندل خالق چکار رمضان روड کالج جور بده اسکول جور بده هر چیز جور بده نه سوای قبرستان بریک دفتر جور ده سنگر والیبال جای جور کده اور فلایټا جوړ کړه دا جای قبضه کړه نه خو یې کار نه نه کار تو بچار یونیورسيټي کې میخانه انار د نوکری به لګنو خورا مادرار د مختلف اداره ها به لګنو کې به مطلب بنا د مله اسپیتال بوره اینا د مله مختلف محکمه چای کې نادره باشد پاسپورت آفیس باشد نوکری سرکار دې کمی چیزای
یا سکرتریت سیول باشد دیگه این قصه صحیح شما ممکن که مطلب شما یه سی که بچه کی تعلیم حاصل بنا وگنا نوکری میں خایا خودو یه بیا بود دیگه اینا نه حالا گرو خالق از مریامات 300 لگدم زیر دارتون توبگی کدام سیدو تایفره یگو بچر ما خمینجی سه تایفی از مدمی زارتون بیرار از مرا بچه بیرار از مرا همینجی سه چهار بیرار مومنجی است دیگر رشته دارای مومنجی کونه سیدوی تمام میشناسه امید سید لکشا گنامینات خز دوری گا قدم زناد دلم دارور جی گلیسی چکمت گنا سید مبارک شاه است دیگر رشته دارای آقایون یک نفر از معبد مزیق سیدونی دوره با کولی ششبر مثال کے طور پہ ایدری یک نفر نه لګندې نه صحیح د دوی ام پی خو نه دلم دارور نه د سیوای ورکر پارټیای خورا سیدو طایفه سر شاندار خالق لګنده نه صحیح ورم فی بچه 3 लाख रुपया گرفته بسیار فیلحال بسیار مهربانی آقا صاحب वो हाईकोर्ट की फैसला करा कि भाई तुरी रोशनी नादरा वक्त नादरा उनमु कियामत की जालिया बोगस अस्ता वोटा बस समझो कादिनाइला मैच वो मैच दोबारा हुकुम नहीं जारी मुशा दोबारा इलेक्शन शुरू बस 9 आदमाई की साफ सुथरा है उना द मैदान دیگه یه خو مطلب که نقصان منا پارتی که سام سمت گرگش نقصان منا نه خو نقصان داره دیگه و یه وز نوشکی ماده دایی جای نه این 1000 خانه بلوچ نیه 500 خانه بلوچ چیک یک زمان بود لیکن حالی لمنه متدیش و غیره نیه نه فهمیدی دو دفعه پیش از ازرا بود مطلب شما یه سکی آردوش در نقصان است او کویش فایده یک شما مونه و ما دبلی سیرت شش نه یکی مطلب یک نامدار ام پی بود منم گفت آقا ایزاد نشان میداد نه او چې ما چیم گفت ورتی گبار لک قد نایل مو نه اینا لونو گبار توری نادره بلزی ثابت میشه کی نایل صحیح بسیار خوب آقا صاحب دیگه فیلحال مومنجی ایره استاپ منی که از مباشن دوستا یک پروگرامی نان است نان رم که سنمو مخری یک جای ده یک دسترخوان آقا صاحب که سا یک ڈائلاگ آقا صاحب یک مشهور بود که دیگه فوتبال میچ آقا صاحب که سا مهمان خصوصی بودن اور آقا صاحب گفته بود که ای بیسکوتا را ای چیزا را که است ای خرچه رو ما کردم من خرچه کم زره کم خندم باید مردم را بیدی انترتینمنت که است که آقا صاحب بس ٹیم نان پرسان منی که آقا صاحب بگه ای خرچه رو ما نکردم این سید کاظم آقا کرد دیگه نه بیسکوتا رو ما کردم چطور آقا صاحب خرچه منه که ठीक है दोस्तों का दसमो बाशन इंशाल्लाह वीडियो इसमो कम फनी मुशाय आगा सब हम कैसे मिजाई हिस कैसा यानी मजाक इकलाम ज़्यादा मना और हम कैसा ना ज़्यादा मजाक और खंदा दिल ज़िम मजाक जिंदा है दिल इसमो जिंदा अस्ता दिल उम्र 55 का मुगा दिल 55 का फाहमी दिल मु तबाल कैसा दिल इसमो 55 खता ना करा गजान की बगी वाला इनार मा दिल मबूत बखुदा من دفع पुलिसाई इंटर इंसान मुई वगैरह दिल मुद के गुरता इंसान कश्म लेना नाजायज ना बस मुयार ना ما يقين مني دل ان مره زار دفع بشي ما گفت بیرار ما گفت تمام मुयार से ما تبال से انا كده ما مناز مي سر سفيد از ما انا كده ولا باوجود لا मुयार दिस दे गुरतार दिस दे ना दिल मस्त के मेरे फुल बाचा गुरतारम शेप कनु ना मुयारम चाहे पालिश पर्सनालिटी شمو चल गिना सफेद रे احترام شنه कर दिया ना पर्सनालिटी شمو شخصیت شمو بني شاو گرفتار منا د مختلف جای نامعلوم مربوط نه دیگه میزنا اینا نروسته که مو پس پرده گپ نه گفته ضروری بایپاس ضروری بروی اسپیشی دی اسپیشی از چویش گفته یک است سپاهی رو گفته نه مو ای جی شرا گفته دیگه دیگه این شخصیت از ما شما آقا صاحب که بروت شروع اشته اور این که از ما خوب معلوم شد نه اگر ما بروت رکل کنی بخی دیگه نه میر پالیش مالیش کنی خانوالام کسی نه خانوالام مر قبول نم به بروت کسی اون موقع این چی جور کردی خود دیل جواب یاد مهربانی بسیار که از ما باشین دوستان خوش آمدید شما خانم آمدین عزت افزایی کردین دیگه یک ڈائلاگ شما مشهور شدم داغا دیگه فاینال کیسه شما خرچه مرچه کردم دیم و بسیار مشهور شدم نه تیک تاک فیسبوک ها هر جای نه کی خرچه بیسکوت ها ما کردم چای ها دیگه این تمام کپا مقاره دیگه امشاو کی خرچه کرده صاحبی امشاو یک کربلایی صاحب خربزات چی بود چاول چی بود مشروبات خانی چی بود سلام چی دیو چی بود کوک چی بود فهمیدی یا دوستا این کازامی کرده آدم کازی خرچه کرده زیبیزا خرچه نکرده دوستا این
این ثبوت گرفتم که نشه که سوار روز آقا صاحب یک ویدیو کلیپ خود خوانده صاحب که خرچه را ما کردم که در خانه سید کاظم بسیار مهربانی دوستان امیدم که ویدیو خوش مونده باشه خدا دریس کنه ورزش زیاد کنه بخیر در کربلا بسیار خوش باشین بسیار خوش باشین آقا صاحب جور باشین سلامت باشین جور باشین آقا صاحب دیگه چینل از مو کاظم لاکس لایک سابسکرایب کنین دوستان خوب کامنت کنین بسیار مهربانی تشکر بسیار وای نان بخورین چای شما خالی دوستان